در کوهی بلند نزد چوپان نازی بخشی یوسفند رو به تجلیل او خرید رسمان در شاخی او کرد و کشید با دلی خود گفت خش باشد که من چون روم در خانه خواهی خشتن آمده باشد خدا در خانه هم تا شود خورم دلی دیوانه ام او بود آسوده و من به خبر یوسفند آنجا رسانم زودتر کوزه با دستش هم پرزی آب تا خورد عینانی کندم با کباب این چنین میگفت او با ترس و بیم این چنین میگفت او با عشق سور یوسفندک میکشید ای راهی دور ای خزا موسی به کوهی تور شد داخلی آن معدنی پر نور شد